هکرها با آمریکا حمله کردند و میخوان این کشور رو به نابودی بکشونن. گلاسیا سلام. امروز منم سراغ یکی از فیلم‌های خیلی خفن 2023 که از نتفلیکس هم پخش شد به اسم Leave the World Behind یا دنیا رو پشت سر بگذار. این فیلم به تهیه کنندگی باراک و میشل اوباما ساخته شده و خب ما میدونیم که این دو نفر شخصیت سیاسی هستن که خیلی به نظرم چیزای خفنی بارشونه، به خاطر اینکه کلاً توی سیستم بودن و میدونن که سیستم نظم نوین جهانی میخواد چه کارهایی انجام بده. همین نظرم میگم که یکی از فیلم‌های فوق‌العاده پرمعنایی که آخر در موردش صحبت بکنیم. قبل شروعش هم بگم رفقا ویدیو قبلی دوباره به خاطر مشکل کپی مجبور شدم ادیت بزنم باز بذارمش و میدونم دیدیدش، ولی لطفاً برید و حداقل یه 30 ثانیه‌شو نگاه کنید و یه کامنت هم براش بذارید که ویموقع ویدیو نابود نشه. بریم ما فیلمو ببینیم. حوصله مسپل کامرا صحنه‌های خشنشم باشه. با شروع فیلم مردی به اسم کلی از خواب بیدار میشه و میبینه که همسرش آماندا کلی لوازم جمع کرده و داره آماده سفر میشه. ازش میپرسه چی کار رو میکنی و آماندا هم میگه از زندگی نواختم خسته شدم، برای همین یک کلبه اجاره کردم که نزدیک دریا و قراره بریم چند روز اونجا بگذرونیم. کلی هم اول شوکه میشه ولی خب اونم عشق مسافرت رو برای همین قبول میکنه. سکانس بعد کلی، آماندا، پسرشون آرچی و دخترشون روز تو ماشین هم دارن به سمت همون کلبه سفر میکنن. توی راه هم روز داره سریال فرنز رو میبینه و تقریبا رسیده به قسمت‌های آخر و برادرش آرچی هم انگار اصلا تو فاز این مسافرت نیست. بالاخره هم به مقصد میرسن. خیلی کلبه شیکی و کاملا ازش راضیه. کلی داخل متوجه یک کمدی میشه که توش پر مشروبای خفنه ولی خب درش قفله. از اون طرف هم بچه ها رفتن توی استخر شنا بکنن و خب آماندا هم میره که از سوپرمارکت مقداری خرید کنه. اینجاست که متوجه یه مردی میشه که انگار کلی کنسرو و لوازم مختلف خرید و داره تو ماشینش بار میزنه. خیلی براش عجیبه، انگار این مرد داره برای یه چیزی لوازم جمع میکنه. به هر حال میبینیم سکانس بعد که این خانواده چهار نفره رفتن لب دریا داره کم تو ساحل وقت بگذرونن. اینجاست که بعد مدتی روز متوجه یه کشتی بزرگ میشه و به پدر و مادرش میگه چرا اون کشتی داره سمت ما میاد و متوقف نمیشه. پدرش هم میگه که نگران نباش، احتمالا برای یه کاری اومده و همین کم کم باید وایسی یا مسیرش رو تغییر بده. یکم استراحت میکنن و روز همچنان نشسته و یه رفعه به پدر و مادرش میگه مامان خیلی کشتی نزدیک شده. اون عجاشون بلند میشن و حالا واقعا دارن میترسن، مخصوصا که همه مردم این صحنه رو تماشا کردن و با وحشت سر جاشون وایسادن. کشتی یه رفعه میاد وارد ساحل میشه و همه با سرعت از محل فرار میکنن. اتفاق خیلی وحشتناکیه ولی خب به هر حال مامورای پلیس میان میگن که ساحل رو برای یه مدتی ببندیم و این خانواده هم به خیال اینکه اتفاق خاصی نیفتاده به سمت کلبهشون راه میافتن. ولی اتفاقای عجیب همچنان ادامه دارن. وقتی که آماندا میخواد از لپتاپش در مورد اتفاقی که افتاده جستجو بکنه، متوجه میشه اینترنتش کاملا از کار افتاده و نه گوشی نه لپتاپ، دیگه هیچ جی پی اسی هم ندارن. پدر خانواده هم میخواد تلویزیون ببینه که متوجه میشه حتی تلویزیون هم دیگه موجی دریافت نمیکنه. وسط صحبتشون هم دو تا آهو توی حیاط میبینن که یکم لبخند میزنن، انگاری کلا نفاذ این اتفاقا میان بیرون. شب شده، آرچی و روز از اینترنت نشستن کلافه شدن، مخصوصا روز که دقیقاً به قسمت آخر سریال فرند رسیده اما دیگه نمیتونه تماشا بکنتش. از اون طرف هم پدر و مادر دارن با هم بازی میکنن که صدایی از دم در میاره و با نگرانی میرن و درو باز میکنن. اون طرف یه مرد و دخترش رو میبینن که وایسلام خیلی هم شیک پوشن. مرد خودش رو به اسم اسکات و دخترش به اسم روس معرفی میشه. خلاصه میان داخل و آماندا یکم ترسیده و نمیخواد باهاشون زیاد هم کلام شه، اما کلی اصرار داره که بفهمه اینا برای چی اومدن. اسکات میگه که آقا من صاحب اصلی این کلبه ایم که شما اجاره کردید و الان مجبور شدم بیام پیشتون. بعدم تعریف میکنه که با دخترش داشتن تو شهر میچرخیدن که یه رفعه همه اینترنت ها، برق و همه چیز از کار افتاده، برای همین هم دیگه نمیتونستن جایی رو پیدا کنن برن. روز هم میگه خونه اصلی ما طبقه 14 یه ساختمونه، چون برقا رفته نمیتونستیم از پله ها بریم بالا، مخصوصا پدرم که سنش بالاست و نمیتونه 14 طبقه رو فقط از پله حرکت میکنه. خلاصه که مجبور شدیم بیایم اینجا و از شما درخواست داریم که بذارید یه شب بمونیم تا این جریان حل بشه. البته که آماندا اصلا باورشون نداره و فکر میکنه که اینا دزدن و دارن الکی بهونه میارن تا بیان داخل خونه و بمونن. بعدم قرارداد اجاره این کلبه رو میاره و میگه شما تعهد دادید که تا مدت معلوم این خونه برای ما باشه، دیگه حق ندارید که بیاید داخلش. اسکات هم میگه میدونم ولی واقعا مجبورم. بعدم میره سمت کمدی که قبلا قفل بود، با کلید خودش بازش میکنه و یکی از کشوها یه بسته پر پول در میاره. اونو به سمت کلی میگیره و میگه اگه بهمون اجازه بدید که ما امشب رو اینجا بمونیم، من این $1000 رو کاملا به شما میدم که خیلی بیشتر از پولیه که برای اجاره این مکان خرج کردید.
البته همچنان آماندا باور نداره، ولی خب کلی سعی میکنه قانعش کنه چون فکر میکنه $1000 خیلی پول زیادیه. تو صحبتشون هم آماندا توضیح میده که چرا بهشون شک داره و حس میکنه کلاهبردارن. کلی هم میگه بابا نمیتونم اینا دروغ بگم، مگه ندیدی خود اسکات کلید اون کمدی که قفل بودم داشتش. آماندا میگه خب شاید خدمتکاری چیزی بودن. خلاصه همچنان وسط بحثاشونن و کلی در آخر میگه که من با اسکات صحبت میکنم، اگه مطمئن شدم که صاحب این خونه اجازه میدم که شبو بگذرونم. میان بیرون با اسکات و دخترش رو به صحبت میکنن و اسکات در مورد این صحبت میکنه که 20 سال پیش این خونه رو خودش خریده. همسرش هم الان توی مسافرت کاریه و قراره که صبح با هواپیما برگرده به شهر. آماندا کم کم داره قانع میشه و از اسکات میخواد که کارت شناساییش رو نشون بده. اسکات دست میکنه تو جیبش و یه دفعه میگه فکر میکنم که کیفونم رو سر کار جا گذاشتم، که خب بازم شک آماندا رو بیشتر میکنه. وسط همین صحبت هم که یه دفعه صدای تلویزیون رو میشنوند و میبینن که روس روشنش کرده. روی تلویزیون یه پیام اومده و نوشته این یک پیام اضطراری از دولت آمریکاست و توی شرایط اضطراری نامعلومی قرار داده، که خب این ترس همه رو بیشتر میکنه و کلای و آماندا قبول میکنن که این دو نفرم پیششون بمونن، ولی به شرطی که توی زیر زمین بخوابن. به خاطر اینکه کارت شناسایی اسکات همراهش نیست و هنوز مطمئن نیستن که صاحب خونه باشه. وقتی روس و پدرش تنها هستن و پدرش میگه که من به این خانواده اعتماد ندارم، باید بندازیمشون بیرون، این خونه در اصل برای خود ماست. اما اسکات میگه که حالا یکم صبر کن تا فردا قضیه رو حلش میکنیم. حالا نصف شب و همه خوابیدن و این وسط یه لحظه تلویزیون آنتنش برمیگرده. یه خبرم داره پخش میشه که توی اون نوشته دولت و کشور آمریکا تحت یه حمله سایبری بزرگ قرار گرفته و دوباره آنتن از بین میره، که البته هیچکس توی مدت نمیفهمه چون همه خوابن. صبح روز بعدی روز پدر مادرش رو بیدار میکنه و میگه کلافه شدم، من میخوام بفهمم فرنس چجوری تموم میشه. مادرش هم میگه الان مشکلامون خیلی مهمتر از این حرفان. همین که گوشش رو برمیداره یه دفعه کلی اخبار و خبر از نوتیفیکیشن ها میبینه که همش در مورد همین اتفاقای اخیره. سریع همسرش رو صدا میکنه، ولی وقتی که اون بیدار میشه دیگه هیچ چیزی روی گوشی نیست، انگاری همه ناپدید شدن. آماندا نمیدونه جریان چیه، ولی خب ما که میدونیم کشور تحت حمله سایبری قرار گرفته، میفهمیم که شاید هکرها دارن این پیام ها رو پاک میکنن تا کسی از جریان با خبر نشه. این وسط روز هم که کلافه است بیرون خونه نشسته که متوجه یه آهوی دیگه تو حیاطشون میشه. این بار به طرفش قدم برمیداره و هم که میره نزدیکتر خوشکش میزنه. پشت سر اون نزدیک به 100 یا 200 آهوی دیگه وایسرن و همه منتظرن که انگاری به خونه حمله کنن. آماندا هم داره با دختر اسکات یا همون روز صحبت میکنه و در مورد پیام هایی که صبح رو گوشیش دیده حرف میزنه. میگه که نوشته بودن کشور تحت حمله سایبری قرار گرفته، همه چی دارن هک میشن و اینجور حرفا. روز هم میگه پس من فکر میکنم که تونستن به سیستم اصلی کشور آمریکا حمله کنن و اینطوریه که میتونن حتی نوتیفیکیشن های گوشی بقیه رو هم از بین ببرن. همین لحظه هم پدر روسی همون اسکات وارد اتاق میشه. اسکات میگه که میخوام برم به یکی از دوستای قدیمی سر بزنم، بلکه اون بتونه به اون بگه جریان چی شده و چه خبره. آماندا هم در مورد پیامی که صبح گرفته بود میگه، ولی خب اسکات جدی نمیگیرهش و میگه نگران نباشی، مطمئنم چیز خاصی نیست. وقتی هم که میره پیش دخترش دو تایی تنها شدن، بهش میگه مامانت امروز با هواپیما برمیگرده و میبینیش، نگرانش نباش. ولی وقتی که از خونه خارج میشه میبینیم چندین پیام برای همسرش فرستاده که هیچ کدوم بهش نرسیدن. یه لحظه هم میریم پیش روز که اومده پیش برادرش آرچی و در مورد آهوهایی که صبح دم در دیده بود حرف میزنه. البته که آرچی داره همین همسایه جدیدشون یا روس رو دید میزنه و اصلا توجهی به حرفای خواهرش نداره. پدر خانوادهشون یا همون کلی هم سوار ماشینش شده و داره بیرون میچرخه بلکه بتونه یه کمک یا خبری براشون بگیره. وقتی که چیزی پیدا نمیکنه ماشین پیاده میشه و یه دفعه رادیو ماشین فعال شده. داره در مورد همین اتفاقات اخیر صحبت میکنه و میگه از کار افتادن سیستم های مختلف کشور باعث شده که حتی محیط زیست هم تحت تاثیر قرار بگیره، چون گرما و سرمایه همه جا جابجا شده. برای همین هم حیوانا دارن جاهای مختلفی میرن و مطمئن باشه که توی خونه ایمونی، چون ممکنه که خرس و حیوانای وحشتناک دیگه یهو بهتون حمله کنن. البته که کلی هم ماشین پیاده شده و هیچ کدوم اینا رو نمیشنوه. برمیگردیم پیش اسکا که به خونه دوستش رسیده، ولی هیچ خبری از حیات توی خونه نیست، انگار هیچ کسی کلا اینجا نمونده. میگرده و متوجه یه تلفن ماهواره‌ای هم میشه، ولی حتی این تلفن ماهواره‌ای هم کار نمیکنه. حالا که دیگه ناامید شده اطراف خونه رو میگرده و به لب ساحل میرسه. ساعتی چشمش رو میگیره و همین که میره برش داره متوجه میشه دست یه آدمی که کنده شده. با وحشت میره درش زمین و طرف دیگر رو نگاه میکنه که میبینه ده ها آدم
افتادن و به شکل‌های مختلفشون رو از دست دادن. حالا میفهمه که اینجا یه هواپیما سقوط کرده که تیکای هواپیما از اون طرف معلومه. صدای بلندی به گوش میرسه و با نگاه به طرف دیگه میبینه یه هواپیمای دیگه هم داره سقوط میکنه. برای همین با سرعت میدوه و بعد مدتی اون هم منفجر میشه. برمیگردیم پیش کلی. سردرگم داره میچرخه که تو خیابون بالاخره با زنی برخورد میکنه. زنی که خیلی نگرانه ولی وقتی شیشه رو میده پایین میبینه که به زبان اسپانیایی صحبت میکنه و خب خودش متوجه نمیشه. زن انگاری هی داره التماس کنه که کاری رو انجام بده اما این مرد نمیفهمه و در آخر هم که ترسیده شیشه رو میده بالا و راهش رو ادامه میده. وسط جاده نگاهش به یه پهپاد میفته. پهپادی که داره یه ماده قرمزی ازش میریزه پایین و خب خیلی وحشت زده میشه. برای همین هم سریع میچرخه در حالی که میخواد فرار کنه متوجه میشه پهپاد داره یه سری نامه روی زمین میندازه. نامه که نه در اصل یه سری اعلامیه‌ان و خب تعدادشون هم روی ماشین کلی میریزن. برمیگردیم پیش روز و برادرش آرچی. اونا دارن تو جنگلی میچرخن که میبینیم یه حشره عجیب پای آرچی رو نیش میزنه ولی خب بهش توجهی نداره. روز هم دوباره یه آهو میبینه ولی هم که برادرش صدا میکنه آهو اونجا فرار میکنه. خب مشخص همچنان هم آرچی خواهرش باور نداره. میایم داخل خونه که اسکات برگشته و جلوی آماندا و دخترش روز نشسته. لباسش هم خیس آب و وقتی دخترش میپرسه که چی شده الکی بهونه میاره که افتادم تو استخر. وقتی که روس میره به آماندا همه چی رو اعتراف کنه. میگه چیا دیده، هواپیمایی که سقوط کردن و در آخر هم این که دیگه فکر نمیکنم همسرم برگرده چون همه هواپیماها دارن میافتن زمین. اشاره ای هم به اون تلفن ماهواره ای که پیدا کرد میکنه. میگه حتی اونم کار نمیکرد و این یعنی هکرایی که باشون طرفین فوق العاده خفنن که حتی تونستن ماهواره ها رو هم از کار بندازن. اینجا صدای عجیب با فرکانس خیلی بالا پخش میشه که گوش و سر همه حتی بچه‌هایی که توی جنگلن هم درد میگیره. وقتی هم که برمیگردن داخل حالا آرچی سرگیجه گرفته و اصلا حالش خوب نیست ولی خب زیاد بهش توجهی نداره. آماندا که خیلی نگران شده از اسکات میپرسه تو فکر میکنم یه سری چیزا میدونی و بهمون نمیگی، بهتره همه چی با همون در میون بذاری. اما اسکات میگه فعلا باید صبر کنی شوهرت کلی بیاد، بعد اگه چیزی لازم بود میگم. آماندا عصبانی میشه و شروع میکنه به بحث کردن و این وسط اشاره‌ای هم میکنه که تو در مورد اون هواپیمایی که سقوط کردن باید چیزایی رو بدونی، که خب روس بالاخره این حرفو میشنوه و نگران میشه که نکنه بلایی سر مادرش اومده باشه. یکم که آروم‌تر میشن و آماندا میفهمه که اسکات هم واقعا اطلاع زیادی نداره، بهش میگه وقتی رفته بودن سوپرمارکت خرید کنم یه نفر دیدم که داشت کلی لوازم میخرید و انگار میدونست قراره اتفاقی بیفته. همین که اشاره میکنه و ظاهرش رو توضیح میده اسکات میگه میدونم داری یکی صحبت میکنی. اون یه نفر به اسم دنی که همین نزدیکی زندگی میکنه و کلا آدم عجیبی و زیاد با آدما رفت آمد نداره. وسط همین صحبتشون بالاخره کلی از بیرون میاد. خیلی به هم ریخته است، نگران و عصبیه و یکی از اون اعلامیه هایی که پهپاد انداخته بود و بهشون میده. اعلامیه‌ای که اسکات وقتی میبینتش خیلی به هم میریزه. روی اون به زبان عربی نوشته شده که مرگ بر آمریکا. البته که خودشون عربی بلد نیستن و پسر خانواده یا همون آرچی که انقدر بازی زیاد کرده و خیلی با این کلمه آشناه ترجمه‌شو بهشون میگه. خلاصه که اوضاع خیلی به هم ریخته است و اصلا چیزی آروم نیست. برای همینم هم آماندا و کلی تصمیم میگیرن از این خونه برن. برن به خونه خواهر آماندا که توی شهر دیگه است، بلکه یکم از این شرایط در امون باشن. سوار ماشین میشن و بعد خداحافظی با اسکات و دخترش روس راه میافتن. میرن و وسط جاده به یه ترافیکی میرسن که یه عالمه ماشین گشک سر جاشون وایسادن. آماندا پیاده میشه که بفهمه جریان چیه و میبینه که هیچ کسی تو این ماشینا نیست و جالبه که همشون ماشینهای تسلا هن. همونطور که میدونید ماشینهای تسلا یه مدلی هستن که به صورت اتوماتیک و با استفاده از تکنولوژی هوش مصنوعی میتونن حرکت کنن و راننده بخوابه. یعنی ماشینها به طور اتوماتیک به اینجا اومدن. همین لحظه هم میبینه که یه ماشین دیگه از همین تسلا داره از پشت نزدیکشون میشه. البته که اسکات و بچه‌ها توی ماشینن و فکر میکنن یه آدم داره میاد توی ترافیک موندن. ولی خب آماندا میدونه جریان اینطوری نیست، با سرعت میاد پشت فرمون میشینه و سری گاز میده و ماشین رو میبره کنار. ماشینی هم که از دور میومد با سرعت به بقیه تسلا میزنه و تصادف میکنه. میفهمن هکرهایی که به کشور حمله کردن تمام ماشین‌ها رو حتی اینطوری تحت تاثیر قرار دادن و الان تسلا دارن به این سمت میان. با سرعت میخوان منطقه دور بشن و توی راه از 10 15 تا تسلا دیگه هم جا خالی میدن تا موفق میشن که به خونه اسکات که قبلا اونجا بودن برگردن. اونم با خوشرویی راهشون میده داخل. جذب شد و میخوان یکم با هم وقت بگذرونن. کلی با روس میرن سیگار بکشن، از اون طرف هم آماندا و اسکات مشروب میخورن و حرف میزنن. بالاخره آماندا به این مرد اعتماد کرده و رفتارشون با هم خیلی بهتر شده. وسط صحبتاشون هم اسکات میگه که من کلا با آدمای پولدار کار میکنم. چند وقت پیش یه آدم خیلی خفن اومد و بهم یه پول زیادی داد تا براش جابجا کنم. بعدم گفت مراقب خودم باشم و انگار میدونست که قراره همچین اتفاقهایی بیفته. میریم به اتاق آرچی که خواهرش روز میاد داخل با نگرانی پرسه
وسطه. به نظرت یه روز همه چی درست میشه؟ کی میتونیم اینجا بریم بیرون؟ من خیلی دلم میخواد کسی ببینم سریال فرنس چجوری تموم میشه. برادرش هم طبق معمول توجه زیادی بهش نداره. کلی و روز هم دارن صحبت میکنن که صدایی میشنن و به سمت استخر خونه میرن. میبینن که ده ها فلامینگو اونجا و خیلی براشون این عجیبه. اینجاست که میفهمن محیط زیستم حتی به فنا رفته. آماندا و اسکات هم مستن و میخوان با هم برقصن که یه رفیق همو بغل میکنن و اسکات میزنه زیر گریه. یه خیلی نگران همسرم و فکر میکنم دیگه بر نمیگرده. آماندا هم میگه اگه انرژی بد بفرستی و منفی نگر باشی مطمئنن اتفاق میفته. دوباره مثل قبل همون صدای خیلی زیر پخش میشه و سر و گوش همه درد میگیره. این دفعه حتی یه سری از چراغا میشکنن و فلامینگو هم فرار میکنن. آخر شب شروع میبینیم که خانواده کلیک با همدیگه روی تخت خوابیدن چون بچه ها میترسیدن. آماندا متوجه میشه پسرش آرچی خیلی تب کرده و از اون طرف رفتار دخترش روز هم خیلی عجیب شده. اون داره داستانهای ترسناکی تعریف میکنه و آخرین جملهش قبل خوابم اینه که از صبر کردن دیگه خسته شدم. صبح میشه آماندا و کلیک بیدار میشن و میبینن دخترشون روز اینجا نیست. وقتی هم آرچی بیدار میشه تبش همچنان بالاست و یه دفعه شروع به بالا آوردن خون میکنه. بعد چند تا سرفه حتی دندوناش هم میریزن و پدر مادرش خیلی نگرانشن. وقتی اسکات جریانو میفهمه میگه همون مرد ریشداری که اون موقع توی سوپرمارکت دیده بودی شداش کلی خرید میکرد کلی از چیزهای پزشکی هم بلده. برای همین بهتره که آرچی ببریم اونجا بلکه بفهمه مشکل چیه و یه داروی چیزی بهمون بده. قبل رفتنش هم کلی میاد پیشش و دوتای زیر بغل آرچیو میگیرن و با خودشون میبرن. آماندا و روس هم شروع میکنن به گشتن دنبال دختر خانواده یا همون روز. وسط جنگل به کلبه میرسن و میرن داخلش و یکم با هم حرف میزنن. از اول روز خیلی رفتارش با آماندا بد بوده، بهش اعتماد نداشت، ولی وقتی که در مورد مادرش حرف میزنه آماندا یکم دلداریش میده و مثل یه مادر اونو در آغوش میگیره. همین وسط صحبتاشون هم صدایی از بیرون میاد که با نگرانی میرن و خوشگشون میزنه. برمیگردیم پیش کلی و اسکات که آرچیو پیش همون مردی که اسمش دنی بود آوردن. دنی هیچ اعتمادی به غریبه ها نداره و با اسلحه میاد بیرون و وقتی که میشنوه مشکلشون چیه و برای پسرشون یا همون آرچی دارو میخوان میگه من نمیتونم کمکتون کنم. بعدم میپرسه چی شده و اونا در مورد همون صدای زیری که پخش شده بود حرف میزنن. دنی بهشون میگه چند روز پیش هم همین صدا توی کشور کوبا شنیده شده بود. بعد از اونم یه سری موج رادیواکتیو تو شهر پخش شده که کلی هم مردم دندوناشون از دست دادن و خیلی هاشون هم از دنیا رفتن. اسکات میپرسه تو مگه میدونی چه اتفاقی افتاده؟ و دنی میگه وضعیت کشور در حالت جنگ قرار گرفته. کشور روسیه همه مردمش به کشور خودش فراخونده و انگاری که میخوان بهمون حمله کنن. کلی و اسکات دوباره برای دارو درخواست میکنن و همچنان دنی مخالفه. حتی وقتی که کلی میگه حاضرم $1000 بهت پول بدم و بازم این کارو براشون انجام نمیده. برمیگردیم پیش آماندا و روس. وقتی از کلبه میان بیرون صدها آهو جلوی خودشون میبینن که حالتی کاملا تهاجمی گرفتن و رهبر دستشون هم میاد جلوتر. فکری به سر آماندا میزنه و شروع میکنه به در آوردن رفتارهای عجیب و فریاد کشیدن از ته دلش. روس هم همراهش میشه و انقدر این کارو انجام میدن تا کم کم ترس به دل آبوها میفته و یه رفعه همشون پراکنده میشن. به محض رفتنشون هم هر دوی این زنو میزنن زیر گریه و همو تو آغوش میگیرن. دوباره میایم پیش کلی و اسکات. اسکات دیگه کلافه شده و یه رفعه اصلش رو سمت دنی میگیره و میگه داروها رو بده. دنی هم همین کار رو انجام میده. کلی با وحشت مره وزدشون و میگه تو رو خدا آروم باشید، کاری ندارم بهتون و شروع به آروم کردن دنی میکنه. بهش میگه تو میخوای برای خانواده هر کاری بکنی، منم خانواده‌ام خیلی برام مهمه. تو پدری، منم پدرم و میدونی که چقدر درد کشیدن بچه‌هامون دردناکه. برای همینم هم لطفاً کمکم کن تا پسرم آرچی رو درمانش کنم. دنی هم که آروم شده میره داخل دارو رو میاره و بهشون میده. در قبالش هم $1000 کلیو میگیره. حالا که شرایط آروم تر شده دوباره کلی و دنی صحبت میکنن. دنی میگه فکر میکنم که همه چیز تقصیر کشور کره باشه. اونا از اینجور کارا انجام میدن. اما کلی میگه که نه، من یه دونه اعلامیه پیدا کردم که روش عربی نوشته بود و مطمئنم که کار کشور ایرانه. اونا از اول دوست داشتن که همچین کاری بکنن، اصلا این شعار برای اوناست. اما دنی میگه که نه، این اعلامیه که تو پیدا کردی و یکی از دوستای منم توی شهر دیگه دیده، منتها توی اون به زبان کره ای نوشته شده بوده و با این فرق داشته. بعدم میگه اگه تو هم همین اعلامیه رو به عربی پیدا کردی، پس به نظرم چند تا کشور مخالف ما با هم دیگه دست به یکی کردن، میخوان علیهمون اقدام بکنن. بعدم کلوی اسکات تو ماشین میشینن و اسکات که به هم ریخته است میگه حالا میفهمم جریان چیه، من از قبل همه چیو میدونستم. کلی شوکه شده و اسکات میگه درسی هست که از اول توی کار به ما یاد دادن.
برای اینکه بتونی یه کشور رو نابودش بکنی باید یه مانوری انجام بدی که شامل 3 تا مرحله میشه. تو مرحله اول باید ارتباطات مردم رو از بین ببری، همین کاری که هکرها کردن. ما الان دیگه گوشی و اینترنت و هیچی نداریم که بتونیم با بقیه آدم‌ها در ارتباط باشیم و حقیقت رو بفهمیم. میرسه مرحله دوم، اونجا میان یه سری شایعه پخش میکنن. این باعث میشه که مردم به همدیگه بی‌اعتماد بشن و همه اتفاقا رو هر کدوم گردن یه گروه، یه کشور یا یه دسته مخالف بندازن. و میرسه مرحله سوم که میشه جنگ داخلی. تو این مرحله این شایعه ها رو انقدر بهشون دامن میدن و در اختیار مردم سلاح و همه چیز قرار میدن که به جون همدیگه بیفتن و بدون این که به خاک یه کشوری حمله بکنن باعث میشه که اون کشور به فروپاشی برسه. الان هم ما خیلی نزدیک مرحله سومیم. همونطور که میبینی اعلامیه های هر کشور پخش کردن و دارن مردم ها هر کدومشون رو علیه یه گروه دیگه میکنن. ممکنه ایرانی ها، کره ای ها، هر کدوم یه دسته تشکیل بدن و در آخر به جون هم دیگه بیافتن. خلاصه که میفهمم بهترین تصمیم اینه که برگردن به خونه یه پناهگاه بسازن و تا میتونن اونجا بمونن تا این موقع بلایی سرشون نیاد. یه لحظه برمیگردیم پیش همسر کله یا همون اماندا کنار روس. یه جایی رسیدن که میتونن شهر نیویورک از دور ببینن، شهری که ازش آتیش بیرون میزنه و انگاری کلی هواپیما دارن توش موشک میندازن. میرسیم به سکانس آخر فیلم. بالاخره روزو میبینیم. بعد فرار از خونه رفته به خونه یکی از همسایه‌ها. انگاری خسته شده از اینکه نمیتونه سریال فرندز رو ببینه و میخواد هر جوری شده یه اینترنت یا یه قسمت از اونو پیدا کنه. در حالی که کلی غذا هم اونجا میبینه و حسابی سیر میشه، شروع به گشتن خونه میکنه و طبقه پایین یه در مخفی پیدا میکنه. میره داخل و میبینه که یه پناهگاه کاملا مجهز و کامله. توی اون هزاران غذایی که میتونه نزدیک به چند سال خانواده رو ساپورت بکنه و طرف دیگه‌ش هم تمام امکانات ارتباطی زیرزمینی وجود داره. روی صفحه این دستگاه ارتباطی نوشته که کاخ سفید و خیلی از شهرهای بزرگ تحت حمله نیروهای نفوذی و نیروهای داخلی هستند. تو خیلی از جاهای کشورم داره اثرات بمب‌های اتمی و رادیواکتیوی نشون داده میشه. میره به طرف دیگه پناهگاه و یه کمد پر از فیلم‌ها و سریال‌های مختلف می‌بینه. از توی اون فرنز رو برمی‌داره، قسمت آخرش رو می‌ذاره و اینجاست که فیلم به پایان می‌رسه. قبل از همه چیز باید در مورد آخر فیلم صحبت بکنیم. روز توی فیلم یه نماد از نسل جنزی. جنزی یعنی چی؟ جنزی یعنی مثل دهه 90 ما میگیم. قبلا هم گفتیم مثلا دهه 80 یا گودزیلا، بعد عوض شد شدین دهه 90. همیشه به آخرین نسل دوران میگن جنزی، یعنی جوان‌ترین افرادی که توی یه جامعه هستن. ما میبینیم که روز خیلی درگیری‌های ذهنی شاید کوچیک باشن، مثلا در مورد اینه که چرا قسمت آخر فرنز رو هنوز ندیدم، کی همه چیز تموم میشه، چرا آهوها معبودن تو حیات. در مورد این فکر نمی‌کنه که چه بلایی سر دنیا اومده، چون سطحی نگر بیشتر. و روز تمام این درگیری‌هاشو به بقیه میگه اما هیچ کسی بهش اهمیت نمیده. درست که کوچیکن، ولی خب روز دوست داره که عضوی از خانواده باشه، دوست داره که بهش توجه بکنن، دوست داره که دردهای اونم به چشم بیاد. برای همین هم هستش که آخر فیلم دیگه رد میده و یه دفعه یخونه میره. قبلش هم میگه از صبر کردن خسته شدم، از اینکه صبر کنم شما بهم توجه کنید به چیزایی که میخوام برسم، از همه اینها دیگه بریدم. پا میشه، خودش میره برای خودش میگرده و در نهایت هم میره به خونه یکی از همسایه‌ها که پناهگاه داره. دقت کرده باشید کلی و اسکات وقتی میخواستن به سمت خونه بیان به هم گفتن که آقا بیا بریم یه پناهگاه پیدا کنیم اونجا بمونیم تا وقتی که همه چیز اوکی بشه. خب ما میدونیم که اسکات با همسایه‌ها در ارتباطه و قطعاً میدونه که این خونه همسایه‌شون پناهگاه داره و یعنی هدف کل اینام همینه که لوازمو جمع کنن برن به همه خونه‌ای که روز رفته بود. در نهایت مقصدشون قراره به اونجا برسه. اما خب روز که خسته شده بود زودتر از اونا به اونجا رفت و اصلاً دیگه براش مهم نبود که چه بلایی سر خونه بادش میاد. و لحظه‌ای که دید سریال فرنز اونجاست دیگه انگاری به همه چی رسید، فقط خواست اونو ببینه و با آرامش خودش برسه. سریال فرنز هم توی این فیلم به معنی سریال عادی نیست. سریال فرنز نمایانگر روزمرگی و زندگی عادی این نسل آخر یا همون جنزی ها هستش. دیگه تقریبا 90% فیلم بازا سریال فرنز رو دیدن یا حداقل باهاش آشنایی رو دارن و خب برای همینم این سریال توی فیلم انتخاب شده. یعنی میخواد بگه که آقا این جنزی درسته که درگیری ها شاید کم باشه، شاید برای شما مهم نباشه، ولی این همین سریال فرنزی که میخواد ببینه یه قسمتی از زندگی خودشه. درسته که با شما فرق داره، خیلی همه طرز فکرش عوض شده، اما بازم به عنوان عضوی از جامعه است. اگه بهش توجه نکنید در نهایت اونم به جایی میرسه که دیگه ولش کن بابا، من خسته شدم از صبر کردن، میره دنبال هر چیزی که بخواد، با اینکه هدف اونم با بقیه اعضای جامعه که اعضای خانواده‌شن یکیه و در نهایت همشون قراره به یه مقصد برسن.
برسن. چه بسا که اگه بیشتر بهش توجه میکردن شاید زودتر به اون پناهگاه میرسیدن. خب به هر حال دیدیم که روز اول از همه پیداش کرد. مورد دیگه اینه که خب اصلا چه اتفاقی کلا افتاده بود؟ کی پشت این حمله سایبری بود که کشور آمریکا رو تحت تاثیر قرار داده؟ خب این چیزی نیست که بتونیم بفهمیم، تو فیلمم در موردش صحبت زیادی نمیشه، ولی کامل ترین برداشتی که ازشون داریم همون تئوری هستش که اسکات میگه. به هر حال شاید یه دشمن، شاید گروهی از دشمنا میخواستن که این سه تا مرحله رو به وجود بیارن تا کشور از بین بره. اما دقت بکنید، ما داریم فیلمی رو میبینیم که گفتم خانواده اوباما ساختنش، یعنی قطعا نمایانگر خیلی چیز بزرگتری از کشور آمریکاه. پس بیاید اینطوری نگاهش بکنیم، کشور آمریکا رو به جای اینکه بگیم کشوره، بگیم کل دنیاه. توی کل دنیا این مشکلات به وجود اومده و حرفایی که اسکاپ میزنن در مورد همینه. دشمن اصلی آدمای که همون سیستم کنترل یا نظم نوین جهانیه، میخواد یه سری کارها انجام بده که مردم به جون هم دیگه بیافتن و اینطوری بتونه راحت‌تر بهشون حکومت بکنه، بتونه راحت‌تر ذهن‌ها رو تحت کنترل قرار بده. برای همینم هم یعنی سه تا مرحله رو پیاده می‌کنه. اول از همه از بین بردن ارتباطاته. توی فیلم به این شکل بود که مثلا اینترنت و اینا از کار افتاده بود. اما توی دنیای واقعی ما این از بین رفتن ارتباطات میتونه با همین همه‌گیری شدن جامعه مجازی، با همین همه‌گیری اینترنت شکل بگیره. وقتی که همه آدما دارن تو همین جایی با هم صحبت می‌کنن، دیگه ارتباطی با هم دیگه ندارن. تمام زندگی روزمرگیشون به این خلاصه میشه که برن تو اینترنت و تا پست لایک کنن، یه کامنت بذارن، بیان بیرون به زندگی عادی و روتینشون بچسبن. پس مرحله اول رو سیستم میاد اینطوری پیاده می‌کنه. مرحله دوم چی بود؟ اینکه بیاد یه سری شایعه پخش کنه که آدم‌ها از همدیگه کم کم متنفرشن، به جون همدیگه بیافتن. توی فیلم دیدیم که منظورش این بود که جامعه‌های کوچیک توی کشور آمریکا این کارو می‌کنن. توی بعد جهانی بخوای نگاه بکنی، هر جامعه کوچیک میشه یه کشور. یعنی میاد با پخش کردن شایعات کاری می‌کنه که ملیت‌ها، انسان‌ها به جون همدیگه بیافتن و یه چیزی به اسم نجات پرستی شکل بگیره. چیزی که خب می‌دونیم ریشه همه مشکلات دنیا رو الان داره به دوش می‌کشه. میاد میگه که آقا من از فلانیا بدم میاد، یه رفعه یه موشک میزنه تو کلشون، من از فلانیا بدم میاد، تو خیابون میبینتش شروع میکنه به کتک زدنش. پس میاد مرحله دوم اینطوری پیاده میکنه، با نفرت پراکنی بین قسمت‌های مختلف جامعه، و میرسه مرحله سوم که جنگ داخلی بود. توی فیلم به معنی جنگ توی آمریکا بود، توی دنیا جنگ داخلی میشه چی؟ جنگی که بین کشور ایران با یه کشوری مثل آمریکا شکل میگیره، جنگی که بین مثلا کشور آمریکا با کره میاد شکل میگیره، که همش بر پایه همون شایعاتی هستش که سیستم پخش کرده، نفرتی که بین دل این آدم‌ها انداخته و خب در نهایت اونا رو وادار به مبارزه با همدیگه میکنه. همونطوری که گفتم خیلی حرف پشت فیلمه و برای فهمیدنش باید یه بار دیگه، حالا چه این خلاصه رو چه خود فیلمو نگاه کنید، ولی بدون اینکه منظورتون کشور آمریکا باشه، فکر کنید که داره در یه بعد جهانی صحبت میکنه. اون موقع است که میتونید قشنگ درکش بکنید و وای چه جالب بشید. حرف آخرم بزنم و تمام. یه چیز دیگه که توی فیلم خیلی مهمه، این در کنار هم قرار گیری خانواده کلی با اسکات و دخترشن. دو تا خانواده‌ای که تقریبا با هم دیگه متفاوتن و هر کدوم اولویت‌های خودشونو دارن. اولویت‌هایی که هر چند با هم دیگه متفاوتن، ولی در نهایت توی مسیر والا و مساوی هم دیگه قرار می‌گیرن که بقای، یعنی هر کدومشون می‌خوان بقای خانواده خودشونو تضمین بکنن. این خیلی جالبه که ما دو تا طرز فکر کاملا متفاوت رو می‌بینیم که کم کم کنار هم دیگه وفق می‌گیرن. یعنی اولش هم دیگه بعدشون میاد، مثلا کلی نمی‌خواد اون خانواده رو رابطه، آماندا خیلی به اسکات بی‌اعتماده، ولی در نهایت می‌بینیم که با هم دیگه می‌رقصن و همو در آغوش می‌گیرن. به نظرم یکی از مهمترین سکانس‌های فیلم همون جایی هستش که آماندا و اسکات همو بغل می‌کنن. سکانسی که میگه تمام اختلافات کنار گذاشته میشن و دو نفر تصمیم می‌گیرن به هم دیگه کمک بکنن، در صورتی که توی شرایط سخت برای بقا کنار هم دیگه تلاش کنن. ببخشید زیاد حرف زدم رفقا، میدونید یه سری فیلم‌ها هست من خیلی دوست دارمشون و ترجیح میدم که هرچی ازش برداشت کردم و به شما هم انتقال بدم که قشنگ درکش بکنید. مثل همین فیلم‌هایی که خب به هر حال اینطوری نیست فقط بخوای اوقات فراغت رو بگذرونید. به نظر من توی فیلم آدم باید حتما چیزی یاد بگیره. آقا مراقب خودتون باشید، خیلی دوستتون دارم. یه چیز دیگه هم بگم، یکی از رفقا کامنت گذاشته بود که این کامنت رو صفحه میذارم و گفته بود که بسی که شرایط جسمی خوبی نداره فیلم‌ها رو می‌بینه و درخواست کرده که فیلم‌های ماورایی هیجانی بذاریم. رفیق اولا که امیدوارم حالت زودتر خوب بشه. من همه بچه‌های کانال می‌خوام برات انرژی بفرستن و توی کامنت‌ها حداقل یه جمله بنویسن که به تو انرژی بیشتری بده. و چشم، ویدیوهای بعدی رو مختص برای خودت می‌سازم. مراقب خودت باش. آقا دوستتون دارم. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. روزتونم گلسی.